سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو میخواهیم با هم دیگه بررسی کنیم ببینیم که چطور میتونیم پروستات رو بدون دارو کوچک کنیم. همینطور در این ویدیو جوابگو سوالات زیر هم خواهیم بود. آیا سرلوتین پروستات رو کوچک میکنه؟ خاصیت اثرگذاری سرلیتول چیست؟ مطالعات بالینی سرلیتون چه نتایجی به همراه دارد؟ اثر بخشی بالینی سرلوتین چه تأثیری بر روی پروستات داره؟ چگونه روند درمانی سرلوتین بر بیماران پروستات و همینطور نقش مضر انواع گوشت و لبنیات رو بر پروستات بررسی خواهیم کرد. اما چگونه میتونیم پروستات خود رو بدون دارو کوچک کنیم؟ شواهد نشان میدهد که رژیم غذایی غنی از میوه‌ها، سبزیجات، آجیل، حبوبات و ماهی یا سایر منابع اسیدهای چرب میتونه علائم خوشخیم پروستات رو بهبود ببخشه و اختلال نعوذ رو مدیریت کنه. عصاره گرده علف چاودار نشان میدهد که عصاره این گرده ممکنه به تسکین علائم پروستاتیک مزمن غیر باکتریایی پروستات کمک کنه. همینطور عصاره‌ای که از گرده علف چاودار به دست میاد به نام سرلیتونه. مطالعات اولیه نشان میدهد که عصاره این گرد ممکنه به تسکین علائم پروستاتیک مزمن غیر باکتریایی کمک بکنه و از بزرگ شدن پروستات جلوگیری بکنه. سرلیتون برای چه مواردی استفاده میشه؟ در واقع محصولی از عصاره گرده چمن چاودار که یک محصول دارویی ثبت شده در اروپای غربی، ژاپن، کره و آرژانتینه. عصاره گرده چمن چاودار معمولا از طریق کپسول برای بیماران پروستات مانند هیپرپلازی خوشخیم پروستات، درد پروستات و تورم مداوم پروستات استفاده میشه. آیا سرلوتین پروستات رو کوچک میکنه؟ شایع‌ترین علت علائم دستگاه ادراری تحتانی در مردان بیماری خوشخیم پروستاته. مجموعی از مطالعات آزمایشگاهی و بالینی نشان داده که عصاره سرلیتون میتونه به کوچک شدن بافت‌های بیش از حد بزرگ شده پروستات و تسکین علائم دستگاه ادراری تحتانی کمک بکنه. خاصیت اثرگذاری سرلیتون چیست؟ سرلیتون همونطور که گفته شد عصاره گرده چمن چاوداره. این عصاره در بیمارانی بیشتر پاسخ میدهد که معمولاً شب ادراری و دفعات مکرر ادرار رو تجربه میکنند. همچنین استفاده از این عصاره کاهش قابل توجهی در حجم باقی مانده ادرار در مثانه دارد. مطالعات نشان داده که عصاره این گیاه اثر ضد التهابی داره و اثر انقباضی بر روی مثانه ایجاد میکنه و همزمان مجرای ادرار رو شل میکنه. علاوه بر این سرلیتون حاوی ماده است که از رشد سلولهای پروستات هم جلوگیری میکنه. مطالعات بالینی سرلیتون چه نتایجی به همراه داشت؟ در یک مطالعه اثر بخشی بالینی سرلیتون در درمان خوشخیم پروستات طی یک دوره یک ساله مورد بررسی قرار گرفت و طی آزمایشی برای 69 مرد با میانگین سنی 68 تا 89 سال با میانگین حجم پایه پروستات 33.2 سانتی متر مربع 63 میلی گرم عصاره گرده سرلیتون 2 بار در روز به مدت 12 هفته داده شد. در پایان تست میانگین حداکثر جریان ادراری این مردان از 5.1 به 6 میلی لیتر در ثانیه افزایش یافت. متوسط سرعت ادرار از 9.3 به 11 میلی لیتر در ثانیه افزایش یافت. حجم باقی مانده ادرار در مثانه از 54.2 میلی لیتر به کمتر از 30 میلی لیتر کاهش یافت. اثر بخشی بالینی سرلیتون چه تأثیری بر پروستات داره؟ ناراحتی و فوریت ادرار رو 76% بهبود بخشید. سوزش ادرار 71% بهبود یافت. شب ادراری 56.8% برطرف شد. تخلیه ناقص مثانه 66.2% بهبود یافت. ادرار طولانی مدت 64.1% بهتر شد و خروج ادرار 42.5
به طور کلی 85% از افراد مورد آزمایش مزایای مفیدی رو تجربه کردند. 11% نتایج عالی، 39% خوب، 35% رضایت بخش و 15% نتایج ضعیف رو گزارش دادند. چگونگی روند درمانی سلینتون بر بیماران پروستات. یک مرور خلاصه شده از 2 مطالعه کنترل شده با دارونما و 2 کارآزمایی مقایسه‌ای هر دو به مدت 12 تا 24 هفته و 3 مطالعه بر روی 444 مرد نشان داد که سلینتون نرخ جریان ادرار، حجم باقی مانده یا اندازه پروستات رو در مقایسه با دارونما یا عوامل مطالعه تطبیقی در مقایسه با دارو و مخلوط آمینو اسید نمرات علائم ادراری ارزشمندی رو به دست آوردند و بهبودی چشمگیری رو در بیماری خود مشاهده کردند و همینطور این داوطلبان گزارش دادند که شب ادراری کمتری رو تجربه کردند. همینطور در یک کارآزمایی دیگر 144 نفر با مصرف سرلینتون، نخل اره‌ای، بتاسیسترول، ویتامین ای پس از 3 ماه به طور قابل توجهی شب ادراری کمتر و دفعات و علائم کلی کمتری را به همراه هیچ گونه عوارض جانبی گزارش دادند. به انواع گوشت و لبنیات بر پروستات تا چه حد مضر می باشد؟ یکی از ارتباطهای رژیم غذایی در سرطان پروستات خطر بالای مصرف گوشت و یا کباب شده است. برای مثال مصرف مکرر گوشت پخته شده افزایش تقریباً 500% رو در سرطان پروستات به همراه داشته. همینطور مصرف بیشتر همبرگر، گوشت‌های فراوردی شده، گوشت‌های کبابی و محصولاتی مثل کالباس سوسیس با افزایش تقریباً 50 تا 80% انواع تهاجمی سرطان پروستات همراه بوده. یکی دیگر از مواد غذایی که به شدت در ابتلا به سرطان پروستات نقش داره شیر می باشد. در مطالعه‌ای که در کانادا انجام شد، محققان دریافتند که خطر ابتلا به سرطان پروستات با افزایش مصرف شیر 2 برابر افزایش می‌یابد. جالب اینجاست که این تنها محصول لبنی بود که با افزایش خطر ابتلا به سرطان پروستات مرتبط بود. در ابتدا محققان تصور می‌کردند که این خطر ممکنه به دلیل کلسیم باشد، اما اکنون به نظر می‌رسد که این خطر به دلیل محتوای فسفر بالای شیر است. همینطور محققان مصرف مواد مفید و مضر برای پروستات رو به شهر زیر تقسیم بندی کردند. ماهی 44% خطر پروستات رو کاهش میده. گوجه فرنگی، سس گوجه فرنگی، آب گوجه فرنگی 35% کاهش خطر پروستات رو به همراه داره. سبزیجات برگ سبز 34% خطر پروستات رو کاهش میده. سویا 30% خطر به بیماری‌های پروستات رو کاهش می‌دهد. سبزیجات سرشار از کاروتنوئید حدوداً 29% خطر پروستات رو کاهش میدن. غذاهایی با شاخص گلیسیمی بالا یا شاخص قند غذایی بالا 64% باعث افزایش خطر پروستات می شود. همینطور همبرگر و غذاهای فست فود 79% افزایش خطر پروستات رو به همراه داره. گوشت فراوردی شده 57% افزایش خطر پروستات رو بیشتر میکنه و گوشت قرمز کبابی 63%. بدون شک توصیه‌های غذایی در کمک به محافظت در برابر سرطان پروستات با ارزش هستند. همچنین ذکر این نکته ضروری است که رژیم غذایی مدیترانه‌ای به پیشگیری از سرطان پروستات کمک شایانی می‌کند. با توجه به اینکه رژیم غذایی مدیترانه‌ای سرشار از سبزیجات، حبوبات، میوه‌های خشک و ماهی است، انتظار می‌رود که مصرف روغن زیتون هم منبع اصلی چربی با ارزشی است. رژیم غذایی مدیترانه‌ای دارای کمترین چربی حیوانی، گوشت قرمز فراوردی شده، شیر و محصولات لبنی می باشد. همچنین شامل مصرف منظم اما کم الکل مانند شراب همراه با غذا می باشد.
دوستان، از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این رو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور خوشحال میشیم که کامنت ها و نظریات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.